سلام دوستان، حالتون چطوره؟ ارباز هستم. اول یه نگاهی میندازیم به بررسی بیت کوین توسط گرس سولوی که یکی از تحلیلگرای مطرح بازار هستش. فقط روی کریپتو کار نمیکنه بلکه روی بقیه بازارهای جانبی مثل بازار بورس آمریکا هم کار میکنه و نظرات خوب و همچنین خاصی رو ارائه داده تا الان و تا حدود زیادی این نظرات درست بودن و از نظر ذهنیتی هم خیلی شبیه دیدگاه بنجامین کوهن هستش در رابطه با کریپتوکارنسی. نظر ایشون اعتقاد داره که بیت کوین در محدوده بسیار حساسی هستش، یه خط روند مهم داشته که خود ما هم این خط روند رو کاملا میتونیم در چارت بیت کوین ببینیم و با شکست این خط روند مهمترین حمایتی که پیش روش داره همون $24800 تا $25000 و ایشون میگه که اگر هر کدوم از این سطوح حمایتی شکسته بشه ما میتونیم انتظار ریزش بیشتر رو ازش داشته باشیم. خب در گام اول ما میتونیم انتظار داشته باشیم که قیمت به سمت $19000 تا $20000 حرکت بکنه و با از دست دادن این ناحیه حرکت قیمتی به سمت محدوده پایینتر یعنی محدوده $15000 تا $16000 باشه. همچنین ایشون اعتقاد داره که با اینکه میدونه خبرهای مثبت خیلی زیاده برای بیت کوین و این خبرهای مثبت در بلند مدت مسلماً به نفع بیت کوین و همچنین بازار کریپتوکارنسی تموم میشه، ولی نمیشه از کنار شاخصه ترس و طمع گذشت. شاخصه ترس و طمع الان در شرایطی هستش که نشون میده که ترس بزرگی توی مارکت حاکم هستش و این میتونه منجر به ریزش بیشتر بازار بشه. فقط مشکل ما الان کریپتو نیستش. با توجه به صحبت‌های ایشون ما میتونیم متوجه بشیم که مشکل بزرگ در اقتصاد آمریکا نهفته هستش و عدم توازن بین فروشنده و خریدار حتی در حوزه مسکن هم خودش رو داره نشون میده و بازار مسکن یک جورایی الان راکت شده و به قول خودشون جرومی پاول و سیاست بانک مرکزی آمریکا باعث شده که تقریباً ما بازار خاصی رو در حوزه مسکن نداشته باشیم. همچنین با توجه به احتمال ریسیشن یا همون رکود اقتصادی احتمال ریزش نزدک حدود 30% وجود داره. سوالی که اینجا پیش میاد اینه که آیا این 30% میتونه روی قیمت بیت کوین هم اثر بذاره یا نه، یا بیت کوین میتونه مقابله بکنه و در برابر رکود اقتصادی عملکرد بهتری رو داشته باشه و اون 30% رو نریزه. اعتقاد ایشون اینه که بیت کوین هم از این قاعده مستثنا نیستش و این ترسی که توی مارکت ایجاد میشه میتونه روی اون هم اثر بذاره و باعث بشه که قیمت به سمت پایین سرکوب بشه. خب ایشون اعتقاد داره که $25000 تا $24800 رو به احتمال خیلی زیاد ما میتونیم ببینیم و تاریخی که ایشون انتظار داره که ما به این محدوده‌های پایینی قیمت برسیم 3 ماهه دوم 2024 هستش، یعنی دقیقاً بعد از هاوینگ. و اگر همچین اتفاقی بخواد بیفته، البته ایشون در مورد فقط مارکت بیت کوین حرف رو نمیزنه بلکه برای کل مارکت های مهم آمریکا مثل S&P 500 نزدک این صحبت رو داره میکنه و انتظار داره که در اون تاریخ ها ما ریزش بیشتری رو داشته باشیم و ما بتونیم کاهشی رو حتی تا لوی اکتبر سال 2022 داشته باشیم برای S&P 500. اگر ما بخوایم خودمون یک نگاهی بندازیم به چارت S&P 500 و ما بخوایم یه لوی اکتبر رو ببینیم، یعنی از اینجایی که هستیم یک کاهش قیمت حدود 21% 22% رو میتونیم توی مارکت ببینیم. نکته‌ای که میگه اینه که ما درسته که نزدیک های سال 2021 خودمون هستیم، ولی انتظار داره که با یک بالا زدن دیگه، حالا نهایتا از اینجا یا یه ذره بالاتر، کرش بعدی اتفاق بیفته و ما یک کفی پایینتر از کف محدوده 4304 بزنیم و در این حالت هستش که حرکت نزولی استارت اصلیش میخوره و ما میتونیم به این صورت حرکت نزولی رو ادامه بدیم و همونطور که ایشون انتظار داره 3 ماهه دوم سال 2024 ما به این ناحیه برسیم. همچنین ایشون در مورد اتریوم هم نظرشون رو دادن و همون خط روند برای اتریوم از دست رفته و در تایم فریم پایینتر ما میتونیم متوجه بشیم که یک کفی پایینتر از کف قبلی ایجاد شده و یه قله‌ای پایینتر از قله قبلی، ولی چون خیلی سریع برگشته میگه که باید حتما منتظر بمونیم که ناحیه‌ای که فعلا توش قرار داریم به سمت پایین شکسته بشه. در این حالت میتونیم انتظار داشته باشیم که قیمت اتریوم در گام اول به سمت محدوده 1360 تا 1350 و اگر بخواد
اون الگوی سرشونه ما رو کامل بکنه تا $1100 ما میتونیم ریزش رو داشته باشیم و ایشون میگه که زیر این محدوده ها من شروع میکنم به انباشت بیت کوین، چون به آینده بیت کوین و کریپتو امیدوار هستش. همچنین ازش سوال کردن که انتظارشون برای بولران بیت کوین چه عددی هستش که عدد $95,000 تا $100,000 رو برای بیت کوین در نظر گرفته برای بولران بعدی. خب ما میتونیم بیشتر نتیجه گیری بکنیم که ایشون استناد داره به داده های مهم اقتصادی که پر بیرا هم نمیگه و اگر بخواد واقعا همچین شرایط ریسیشن یا رکود اقتصادی اتفاق بیفته بیت کوین هم مستثنا نخواهد بود. درسته که بیت کوین جهانی هستش و اقتصاد جهان بهش بیشتر وابسته هستش، ولی از اونجایی که تریدرهای خیلی بزرگی از آمریکا وارد کریپتوکارنسی و بیت کوین شدن مسلماً روش اثر میذارن و اگر دقت بکنید همپوشانی خیلی زیادی با بازار بورس آمریکا داره کریپتوکارنسی و بیت کوین. و خب وقتی همچین چیزی رو ما میدونیم، وقتی میدونیم که بالای 50% 60% همبستگی بینشون وجود داره، پس میتونیم انتظار داشته باشیم که ریزش قیمت هم روشون اثر بذاره. حالا خود آمریکا که این رکود اقتصادیشو قبول نداره و همچنان اعتقاد داره که من باید تورم خودم رو کنترل بکنم و همین کنترل تورم باعث میشه که اون چرخ اقتصادشون نچرخه. دیروز هم ما در مورد پیشبینی بنجامین کوهن صحبت کردیم. بنجامین کوهن خب بر اساس داده‌هایی که خود ما هم بهش دسترسی داریم پیش بینی میکنه که ماه سپتامبر ماه خونی باشه برای مارکت، بعد از اون ماه اکتبر رو بر اساس دوره قبلی قبل از هاوینگ سودی میبینه و 2 ماه بعدش یعنی ماه نوامبر و دسامبر رو ماه نزولی برای کریپتوکارنسی در نظر میگیره. فعلا محدوده تقریبا $23,000 تا $23,700 رو بر اساس میانگین ریزش میتونیم برای بیت کوین در نظر بگیریم که دیروز در موردش ما صحبت کردیم. جی کلیتون یکی از اعضای قبلی SEC اعلام کرده که هیچ دلیلی برای عدم پذیرش ETF بیت کوین وجود نداره و به نظر ایشون ETF بیت کوین حتما پذیرفته میشه. خب این حتما پذیرفته شدنش میتونه یه خبر خوب برای مارکت باشه، چون کل مارکت نگرش مثبتی نسبت به این ETF داره و اگر واقعا عملی بشه ما میتونیم انتظار داشته باشیم که افزایش قیمت اتفاق بیفته. 2 دوره قبلی دیدیم که خبر ETF تونسته چه حرکت مثبتی رو توی مارکت ایجاد بکنه، یه پامپ خیلی خوب داشتیم و حتی برنده شدن گری اسکیل در برابر SEC هم یک پامپی رو توی بازار ایجاد شد که کل اون پامپ رو پس گرفت بازار در واقع، چون کلا کندل خبری بوده و کندل خبری هم خودتون میدونید دیگه اصلاح میشه. اگر خاطرتون باشه یکی از خبرهایی که ما پوشش داده بودیم در رابطه بود با کیف پول FTX که این کیف پول یه خطر نهفته توش وجود داره و اون هم اینه که خیلی از ارزهای دیجیتال رو میخواد با کمک گلکسی تبدیل بکنه به اتریوم و بیت کوین، چون اعتقاد داره که بازار ریزش مجددی خواهد داشت و خیلی از آلت کوین ها ریزشی خواهند بود و برای اینکه بخواد از دارایی های خودش محافظت بکنه اونا رو میخواد به بیت کوین و اتریوم تبدیل بکنه. امروز یک نشانه های از این حرکت به وجود اومده، یعنی اومده از کیف پول سرد خودش $10 میلیون رو از شبکه سولانا به شبکه اتریوم انتقال داده، چون شبکه محبوبشون شبکه سولانا بوده و بیشترین مقدار سولانا رو هم در کیف پول خودش داشته. خیلی عجیب نیستش. ارزهایی مثل لینک، سوشی، لونا و YFI رو از طریق ورم هول که یک نوع بریج هستش به شبکه اتریوم انتقال داده که به احتمال خیلی زیاد میخواد یا به صورت آنچین یا به یکی از صرافی‌ها بفرسته و سریع تبدیلشون بکنه به بیت کوین و اتریوم که این باعث فشار فروش روی این ارزایی هستش که فعلا ازشون اسم برده شده. حالا میتونن ارزهای دیگه هم باشه مثل سولانا و همچنین SRM که یک لیست خیلی بلند بالایی هستش، لیست FTX. داده های آنچین دارن نشون میدن که ما یک معامله شورت خیلی بزرگی رو توی بایننس میتونیم پیدا بکنیم که این معامله شورت هنوز وجود داره و از بین نرفته. شاید با باز شدن مارکت این معامله شورت هم از مارکت جمع بشه، ولی خب هر حرکتی بخواد بکنه به سمت بالا ممکنه بازار رو سرکوب بکنه. آرکام که یکی از پلتفرم های معروف در حوزه آنچین هستش تونسته کیف پول گری اسکیل رو پیدا بکنه که کیف پول تراستشه در واقع، که با توجه به دارایی که داره حدود $5 میلیارد اتریوم داره، دومین کیف پول بزرگ اتریوم
رو به خودش اختصاص داده که عدد خیلی بزرگی هستش. چند ساعت پیش ویتالیک بوترین حدود 500 تا میکر رو از طریق کوسواپ تبدیل کرده به 350 تا اتریوم. خیلی وقت بود که دست نمیزد به این میکرهای خودش و الان تقریبا بعد از 2 سال شروع کرده به فروش میکرهای خودش. شاید ایشون هم یک ویژنی نسبت به ریزش مارکت آلت کوین ها داره. داریم مشاهده میکنیم که یک سری از افزایش عرضه هایی که در سال 2023 کوارتر چهارمش، یعنی 3 ماه آخر میتونیم انتظار داشته باشیم رو آورده برامون. اینکه دولت آمریکا بخواد بیت کوین های سیلک رود رو بفروشه که قبلا در موردش صحبت کردیم. امتی گاکس هنوز مشخص نیست که بیت کویناشو کی میخواد برگردونه به سرمایه گذاراش. اگه خاطرتون باشه در موردش صحبت کردیم که هکش کرده بودن چند سال پیش. در مورد FTX هم که صحبت کردیم، داره آلت کویناشو میفروشه و همچنین یک سری از آلت کوینایی مثل DYDX و آپتوس توکن آنلاک دارن در 3 ماهه آخر سال 2023 که میتونه باعث کاهش قیمت بیشتر این ارزها بشه. اگر بخوایم یک نگاهی به توکن آنلاک بندازیم، مهمترین توکن آنلاکی که حدود 9 ساعت دیگه قرار اتفاق بیفته مربوط میشه به ارز سویی. بعد از اون بزرگترینش برای آپتوسه که حدود 25 میلیون دلاره و IMX هم حدود 10 میلیون دلار. ارز لیدو 2 میلیون دلاره که حدود 11 روز دیگه است. من فقط اونایی رو میگم که بالای 1 میلیون دلار هستن، چون پایینتر از اون زیاد نمیتونه اثر بذاره. 56 میلیون دلار باز هم ایپ آزادسازی توکن داره، حدود 14 روز دیگه. به نسبت آزادسازی بزرگی فلو 3 میلیون دلار 13 روز دیگه و 19 روز دیگه هم آیدی 3.79 میلیون دلار آزادسازی توکن داره. یه نگاهی بندازیم به شرایط وام BNB یا همون بایننس. اگر دقت کنید بازم داره نزدیک میشه به یک خیلی خطرناکه و همچنان ما 628,000 تا BNB رو توی این کیف پول میبینیم که هنوز پس گرفته نشده و هنوز خطر دراپ برای ارز BNB وجود داره و قبلا هم بهتون توضیح دادم که این دراپش فقط خود بایننس رو درگیر نمیکنه بلکه کل مارکت رو درگیر میکنه. کرش بایننس مسلما باعث کرش بیت کوین میشه، چون بایننس به هر شیوهی که شده سعی میکنه خودش رو نجات بده و بیت کوین های خودش رو میفروشه. بیت کوین ها وقتی فروخته بشه، برای اینکه نشون بده که بایننس کوین قدرتمنده، شروع میکنه به خرید بایننس، اوردرها رو بزرگتر میذاره و میتونیم شرایطی رو مثل 4 ماه پیش در نظر بگیریم که بیت کوین داشت میریخت ولی بایننس کوین نمیریخت و دلیلش کاملا دستکاری بازار توسط بایننس بوده که طبق این گراف انتظار دارن که بایننس کوین با از دست دادن محدوده $190 تا $220 ریزشی 83% داشته باشه و دوباره به محدوده $34 تا $40 برسه که عدد واقعا وحشتناکیه برای بایننس. و فقط ریختن ارز نیست دوستان، این ارزش ذاتی یک ارز دیجیتاله و اون چیزیه که باهاش درآمد داره بایننس و اون رو از دست میده و کلی از سرمایه‌اش هم از دست خواهد رفت. بیبی دوج طبق توییتی که زده روز 4 سپتامبر ما باید منتظر یه خبر باشیم. حالا باید ببینیم که تو اون تاریخ چه خبری رو قراره منتشر بکنه. حالا طبق صحبت خودشون قراره که خلاقیت ما رو شعله‌ور کنن و نگاه ما رو به جهان تغییر بدن. صبر می‌کنیم تا اون موقع ببینیم چه خبری رو قراره منتشر بکنن. پس حواستون به قیمت بیبی دوج تو این چند روزه باشه. بیاییم نگاهی بندازیم به شرایطش. برای 4-5 ساعت این شیباریوم اسکن به مشکل خورده بود. الان مثل این که دوباره مشکلش رفع شده و داره کار میکنه. حدود 1 میلیون کیف پول اضافه شده به شبکه شیباریوم که اتفاق خیلی خوبیه. یکی از دوستان پرسیده بود چجوری باید اضافه کنیم. باید از طریق متاماسک اضافهش کنید. برید توی کیف پول متاماسکتون رو از قسمت کانکت وصل میکنید. از شما میخواد که برید روی شبکه اتریوم، بانی که خودتون دارید رو روی شبکه اتریوم نگه می‌دارید، اینجا استیکش میکنید، خودش تبدیل میکنه به W بون و در واقع وارد شبکه شیباریومش میکنه. یه جوری دیگه هم میتونید شیباریوم رو اضافه بکنید. شیباریوم بتا اینجا هست که در سایت چین لیست شما میتونید اضافهش بکنید و میتونید روی شبکه اتریوم در واقع لایه دومش به اسم شیباریوم نگهداری بکنید که فعلا پیشنهاد نمیکنم که همچین کاری رو بکنید.
بذار یه ذره استیبل بشه شیبا ریو. پروژه میکر داو یک بروزرسانی رو داره وارد فاز نهایی میکنه به اسم اند گیم که این بروزرسانی برای افزایش کارایی، انعطاف پذیری و مشارکت طراحی شده که قرار یک بلاکچین بومی ایجاد بکنه که یه اتفاق بسیار مثبت برای میکر به حساب میاد به اسم نیوچین که یک اکوسیستم ایمنتر رو ایجاد میکنه. کلا لایه اولها خیلی میتونن آینده خوبی داشته باشن اگر بتونه موفق تو این حوزه عمل بکنه. خیلی ممنون که تا اینجا یه ویدیو همراه من بودین. موفق و پرسود باشید.